کمبریج، شهر دانش در قلب انگلستان و بریتانیا، و ما هم در مرکزش هستیم. یکی از قدیمی ترین دانشگاه های شهر کمبریج، کالج پمبروک هستش، 700 سال است و اینجا قلب شاهنامه است. و این قلب تپنده 20مین سالگرد فعالیتش رو در کمبریج بریتانیا جشن میگیره. در این جشن میتونیم ببینیم که تا چند شاهنامه تغییر شکل داده، از کتابخانه ها به زندگی روزمره اومده و حتی به کامپیوتر، تلفن و حتی باعث خنده و شادی های ما شده. باز چی شده؟ اسفندیار با جده اومده اینجا. خب قدمش روی چشم گیر داده که اگه نیام باید باش بجنگم. خب بجنگ باهاش. خب من نمیخوام با پسر شاه بجنگم. خب پس بیا برو مارگ، منو ببر به آینده، اونا عقلشون بیشتر کار میکنه. خوشت. این پنجمین سالگرد نسل جدید شاهنامه شناسی و ایران شناسی و 20مین سالگرد گشایش این مطالعات در دانشگاه پمبروک کمبریج بود. در این رابطه نمایشگاه عکس از ایران قدیم، کتاب‌های مربوط به شاهنامه و ایران شناسی، کارتون و نمایش فیلم بود. یکی از فیلم‌هایی که نمایش دادن و می‌بینید از داستان بهرام گور اقتباس شده، پادشاهی عاشق پیشه و مهربان با مردم. بهرام گور همان بهرام پنجم ساسانی هستش که در شاهنامه افسانه و واقعیتش در هم آمیخته. شاهنامه از خدای‌نامه، کتاب تاریخ سینه به سینه ایران باستان برگرفته شده و حتی در اون نام‌هایی برده شده که از تاریخ پاک شدند، مثل بیژن و منیژه. بیژن منیژه دوران اشکانیان باقی مونده و در شاهنامه بازنویسی شده. در شاهنامه داستانی دوران اشکانیان هست که در هیچ جای دیگه نیست. شاهنامه در از شناسنامه ایران زمین بزرگ پیش از اسلام هستش. کتاب شاهنامه استادیز 1، یعنی مطالعات شاهنامه نسخه 1 یا قسمت اول، الان 4 جلد هست. آقای مروی کسی هستن که مطالعات شاهنامه کالج پمبروک رو اصلا بنیاد گذاشتن 20 سال پیش، یعنی مدیر شما هستیم. هدف این بود که تمام نسخه های خطی با تصویر راجع به شاهنامه جمع آوری کنیم. توی کمبریج چه هست، توی لندن چه هست، توی پاریس چه هست، توی سن پیترزبورگ چه هست، توی آلمان چه هست، مثل این. و هر ورق که تصویر هست عکس کرده. بیشتر از 30,000 عکس های که اینجا میبینم توی کتاب شما، مثل این. آره، این رستم و سهراب. سهراب و نتیجه شما چی از شاهنامه؟ خیلی متن مهم راجع به ایران برای همیشه. این شناسنامه ماست. آره. چه اتفاقی از و حتما مهمه که این نمایش که الان درست میکنیم نشان میده چطور شاهنامه هنوز زنده هست. آره. یعنی نه فقط توی متنهای قدیم ولی توی هنر معاصر. آره. خیلی مهمه. خیلی عالی. سپاس. آره. با نگاه به دستاوردهای سال گذشته این مرکز به این نکته پی میبریم که شخصیت‌ها و داستان‌های شاهنامه هنوز برای هنرمندان بین‌المللی الهام بخشه. ولی از همه رنگین‌تر نسخه جدید مجموعه عکس‌های شاهنامه در زندگی روزمره بود که نتیجه مسابقات عکاسی است که این مرکز دو سال یک بار برگزار می‌کنه. و اینم جالبه، رودابه در اصل موش رو بله. از بالا یک ایوانی میذاره، لباس اسلامی، برای این اسلامی شده با روسری یا شال بزرگی که زال بگیره بره بالا. این کاتالوگ برنامه امروز هستش و ایشون هم خانم فیروزه عبداللایوا که اینجا هستن، دورگه تاجیک و روس که گرداننده پروژه بسیار مهم شاهنامه هستن در کمبریج. شاهنامه برای همگان. حتی شما یکی از سه زن مهم این شهر و این پروژه هستین. ایشان خانم میشا کردستانی هستش، دختر خانم بیتا دریابری که زمانی کارآموز این پروژه بوده. بله. پروژه شاهنامه و بعد علاقه ایشون باعث شد که 5 سال پیش خودشون. بله. کل این پروژه رو به دست بگن، خانواده و خیلی به ما کمک کنن. بله. قبلا از طرف دارالفنون بریتانیا، این ایران هریتیج فاوندیشن. بله. و سداوار میموریال فاوندیشن. بله. و بنیاد آقا خان فاوندیشن به ما کمک میکرده ولی این چیز تمام شده.
و ایشون هم خانم بیتا دریابری هستن که سرمایه‌گذاری کردن این پروژه رو. خانم بیتا دریابری اینجا اومده و خیلی به ما کمک کرده که پروژه ما در خطر جدی بود. پروژه که خیلی مهمه برای فرهنگ ایران و این امسال 20 سالگی جشن میگیریم. شاید کمبود این حمایت‌های مالی و پیش نرفتن پژوهشگران با زمانه موجب بی‌توجهی نسل جدید به داستان‌های اساطیری شاهنامه شده، اما به نظر میاد که روش‌های جدید و متنوع مرکز مطالعات راهی رو باز کرده تا که نسل جدید رو به شاهنامه فردوسی نزدیک کنه. خوشحال شما رو می‌بینم. خیلی ممنون. امشب برگزار شد بزرگداشت از مطالعات شاهنامه در این شهر که شهر دانش هستش در بریتانیا، و خب شما نقش مهمی داشتین چون 5 سال گذشته نزدیک بود که اصلا این قطع بشه این مطالعات و دیگه راهش بسته بشه. همینطور که دیدین امشب از چندین هنرمند و موسیقیدان و اینا ما ازشون خواهش کردیم که اومدن و برنامه‌های خودشون رو اینجا به نمایش گذاشتن و همین برنامه رو ما می‌خوایم که بیشتر این آرتیست‌ها، هنرمندا بیان، هنرمندان ایرانی چه در ایران چه در خارج از ایران بیان و کاراشون رو معرفی کنن. پس چشم‌انداز این خواهد بود که شاهنامه به جریان بیفته دوباره، 100% و برای نسل‌های آینده که بدونن شاعرای ما کیه، نویسنده‌های ما کیه، هنرمندای جدید ما کیه، و این خیلی مهمه. و به این شکل شاهنامه به روستر میشه. بله. Oh,